الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، همچنان در بحث از گنجینه های بسیار پرخیر و برکتی هستیم. گنج هایی که خیر فراوانی در اونها هست. همیشه وقتی که اسم گنج برده می شود سوال از این هست که انسان دارای یک خیر فراوانی می شود که جای دیگری به این فراوانی و به این وفوری یافت نشده است. گنجی که در دنیا و در آخرت به کار ما میاد، گنجی که به شدت به اون محتاج هستیم و نیازمندیم. از اونجایی که انسان موجودی است که خطا میکنه و انسان به قول معروف میگن جایز الخطا، ولی من میگم انسانی که واجب الخطا هست، همیشه داره خطا میکنه، کسی نیست که خطا نکنه. خداوند هم ده همونطوری که در حدیث قدسی اومده که فرمود کل بنی آدم خطا و خیر الخطائین التوابون، بهترینان بنی آدم اونایی هستن که وقتی که خطا میکنن توبه میکنند. همه بنی آدم خطا میکنه، همه بنی آدم در خطا و اشتباه و گناه و معصیت واقع میشه. بعضیا گناه و معصیتشون بسیار فراوان هست و بعضیا گناهان کوچک انجام میدن، ولی کسی نیست که خطا نداشته باشه، کسی نیست که اشتباه نکنه، کسی نیست که گناه و معصیت نکنه. اون وقت راهی که بتونه انسان رو از این خطا و معصیت پروندهش رو پاک بکنه وجود داره. اون یک گنج عظیمی است که نه تنها این که باعث پاک شدن گناهانمون می شود، بلکه باعث می شود که گناهان تبدیل به حسنات بشود، گناهانمون تبدیل به عبادات بکنه. حتی اون گناهانی که انجام دادی یبدل الله سیئاتهم حسنات، خداوند سیئات رو تبدیل به حسنات میکنه و حداقل اون این هست که گناه رو میپوشونه. غیر از این که میپوشونه، اون رو پاک میکنه. غیر این که پاک میکنه، بلکه باعث میشه که آثار اون گناه بر دنیای ما و بر آخرت ما تمام بشه و اثری بر زندگی ما و بر عاقبت ما نداشته باشه. اون گنج مهم استغفار کردن و استغفر الله گفتن هست. شاید شما این رو خیلی کم بدونید و شاید بعضیا همینطوری آسون به این نگاه کنند، ولی خداوند در بحث استغفار آیات متعددی رو فرستاده. از حسن بصری کسی اومد پیشش پرسید که من دعایی کن برام که بچه دار بشم. گفت بگو استغفر الله. بعضیا میگن که ابن عباس بوده، بهش گفته برو استغفار کن، یعنی زیاد استغفر الله بگو. و یکی دیگه اومد گفت که رزق و روزیم خیلی در تنگنا هستم، در رزق و روزی. گفت برو استغفار بکن. و گفتند که چرا جواب همه رو به یک چیوه دادی؟ هم برای کسی که طلب فرزند میکنه، کسی که طلب روزی میکنه، کسی که طلب باران میکنه، همه رو میگی برو استغفار کن. گفت خداوند در قرآن کریم فرموده است که قلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا و یمددکم باموال و بنین و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انهارا. گفت که خداوند در قرآن کریم فرمود در سوره نوح که بروید استغفار کنید. میگه من به اونها گفتم استغفار کنید، پس پروردگارتون طلب بخشش کنید و یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان را بر شما خواهد بارانید، یعنی باران فراوانی بر شما خواهد بارید و خود این باران سبب سبز شدن و سبب حاصل خیز شدن زمین ها و سبب رزق و روزی فراوان می شود. و یمددکم باموال و بنین، و شما رو به شما میدهد اموال و فرزندان. و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انهارا، هم باغها و بستانهایی رو برای شما سرسبز خواهد کرد و هم رودهایی رو جاری خواهد نمود. این اثر استغفار هست و در مورد استغفار بسیار روایات زیادی اومده، در قرآن کریم هم بسیار فراوان به اون پرداخته شده است. و اما کلمه استغفار همونطوری که از معنیش میدونید
کلمه غفره به دو تا معنی، یکی ستر کردن یعنی پوشوندن و انسان رو مفتضح نمی شود انسان و رسوا نمی شود. ببینید شماها ماها چقدر محتاج این معنی هستیم که با توجه به اینکه همیشه گناه از ما سر میزند، اشتباه از ما سر میزند و از بعضی از ماها گناهان بسیار بسیار خطرناکی سر میزند که اگر دیگران بفهمند نه تنها در جامعه طرد میشویم، حتی زن و فرزند و اهل و عیال و خویشاوندان و پدر و مادر از ما اعلان براءت خواهند کرد. ولی خداوند ستر میکنه این رو. استغفار کنید، این استغفار و گفتن اللهم اغفر لی و تب علی باعث میشه که گناهتون بخشیده بشه و مورد بخشش و عفو خداوند قرار بگیرید. و اینه که ستر میکنه خداوند انسان رو. این یک معنیه که ستر کردن، پوشاندن، رسوا نشدن در این دنیا هست. معنی دومی که غفره داره معنیش این هست که پاک میشود و بخشیده میشود گناه شما. نه تنها این که با گفتن اللهم اغفر لی و تب علی یا گفتن استغفر الله العظیم الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه، نه اینکه گناه پاک میشه بلکه ستر میشه و پاک میشه و باز اثر دیگه‌ای که داره، گنج دیگه‌ای که در اینجا نهفته است این هست که از آثار این گناه محفوظ میشید. زیرا که غفره و مغفر به معنی کلاهخوده، به معنی زره سربازانی که در قدیم میرفتند و میجنگیدند یک زرهی داشتند که به سینه‌شون میزدند که اگر طرف مقابل تیر زد این زره جلوش رو بگیره، یا اگه شمشیر زد این زره جلوش رو بگیره و نذاره که اثر به بدنش آسیب برسونه. این معنی غفرت است. یعنی شما با داشتن گفتن استغفر الله و طلب مغفرت کردن از خداوند باعث میشه که از گناه در امان باشید یا از آثار بد این گناهان در امان باشید. این گنج بسیار گنج مهمی است. ببینید خیلی از بشر سالهای سال در اثر گناهانی که کرده اند در رنج و عذابند. سالهای سال از نعمت لذت بردن از عبادت محرومند بر اثر گناهی کرده اند. بر اثر گناهی کرده اند در دید دیگران خوار و ذلیلند، چون گناه اینها رو میاره. ولی اون چیزی که باعث میشه انسان رو عزیز کنه، مکرم کنه، مستور کنه، گناهانش بخشیده بشه، آثار این گناهان پاک بشه، گفتن استغفر الله هست و طلب مغفرت کردن. استغفر الله رو نباید تنها به عنوان یه ذکر بگی، بلکه به عنوان اینکه از خداوند داری میگی خدایا از تو طلب بخشش میکنم. کلمه استغفر الله این معنی است که من از تو خدایا طلب بخشش میکنم. هم به زبان باید گفت، هم به دل باید گفت، هم عملا این معنی رو باید در خودمون محقق سازیم. ببینید خداوند یک مژده دیگه به ما میده. میفرماید که خداوند عذاب نازل نمی کند بر ملتی که استغفار میکنند. قومی که داره استغفار است و طلب مغفرت میکنه خداوند بر اونها عذاب نازل نمیکنه. در قرآن کریم در سوره انفال فرمود و ما کان الله معذبهم و انت فیهم و ما کان معذبهم و هم یستغفرون. خداوند اون قوم را عذاب نمیده که تو در میانشون هستی ای محمد، و همچنین اون قومی که استغفار میکنند، طلب مغفرت و بخشش از خداوند میکنند. نفرموده که گناه نمیکنند، چون همه گناه میکنند. فرموده ولی وقتی که گناه میکنند طلب مغفرت میکنند. باز از جمله صفاتی که خداوند برای انسانهای متقی قرار داده اینه که اگر گناه کردن اصرار نمیکنند و استغفار میکنند. که در سوره آل عمران در وصف اینها و اصلاح حالشون چنین فرمود وقتی که میفرماید در اونجایی که وسارعوا الی مغفرة من ربکم و جنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. ببینید سارعوا الی مغفرة من ربکم، بشتابید به سوی بخشش و مغفرت خداوند. مغفرت خداوند به چه شیوهی هست؟ به چه شیوهی میشتابی؟ ابتدای دخول جنت باید حتما شما پناه ببرید به استغفار. کلمه استغفار رو
فرمود و سارعوا الی مغفرة من ربکم، یعنی بشتابید و سرعت بگیرید و شتاب بگیرید که خداوند شما رو ببخشه. و با طلب کردن مغفرت هست که خداوند گناههای ما رو میبخشه. و فرمود جنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. اینجا خیلی مهمه. نفرمود که انسان، در اینجا که بحث انسانهای پارسا و متقی رو میکنه، اول میفرماید که ینفقون فی السراء والضراء، در سختی و در دارایی و نداری میبخشند. والکاظمین الغیظ، عصبانیتشون رو فرو میبرند. والعافین عن الناس، عفو میکنن مردم رو. خداوند نیکوکاران رو دوست دارد. بعد فرمود والذین اذا فعلوا فاحشة، اما اونهایی که اگر مرتکب گناه بزرگی شدند. فاحشه یعنی گناهی که آشکار و فاحش هست. فاحش یعنی خیلی واضح و روشنه، گناهی که بسیار زشته. اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، یا به خودشون ظلم کردند. هر گناهی که ما بکنیم ظلم به خویشتن است. ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم، خدا را یادشون اومد، به خدا رو یاد کردند، ذکر خدا کردند و خدا رو یاد کردند که ما چه کاری کردیم، چرا این گناه رو کردیم، چرا نافرمانی خدا را کردیم، به یاد خدا افتادند و سپس از خداوند طلب مغفرت کردند. واستغفروا لذنوبهم، از گناهانی که کرده اند پشیمان شدند و از خداوند طلب بخشش کردند. و من یغفر الذنوب الا الله، چه کسی است که گناه رو ببخشه غیر خدا؟ غیر خدا هیچ کسی نیست که بتونه گناه رو ببخشه، فقط خداوند است که گناهان رو میبخشد. پس این صفت مهمیه برای نجات یافتن از گناهانی که دست و پای آدم رو میگیره و انسان رو در بدترین شرایط قرار میدهد. و من هر چی بگم در باب این که فضیلت استغفار چی هست کم گفتم. اکتفا میکنم به این حدیث از رسول الله علیه السلام که فرمود طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، خوشا به حال کسی که در پرونده اعمالش استغفار زیادی باشه، یعنی زیاد استغفر الله گفته باشه. چون ما زیاد اشتباه میکنیم، لغزشمون زیاده، اشتباهاتمون زیاده، کوتاهی هامون زیاده. گفتن استغفر الله و طلب مغفرت کردن از خداوند است که به ما کمک میکنه که نجات یابیم. خوشا به حال کسی که در پرونده اعمالش استغفار و توبه زیادی وجود داره. این در این حدیث است. اما در حدیث دیگری که روایت شده است فرمود که ان الرجل لترفع درجته فی الجنة فیقول ان هذا، میگه این چیه؟ در بهشت هی درجهش میره بالاتر و سوال میکنه که چرا من، به چه دلیل این درجات من بالاتر میره؟ من این هذا لی، میگه این از کجا برای من اومده این همه خیر فراوان؟ میگه خیلی خودش اهمیت نمیده. فیقول ان هذا یقال باستغفار ولدک لک، حتی به این که فرزندت برای تو بعد مرگت طلب استغفار کنه برات مؤثره. ببین این تأثیر استغفاره. در حدیث دیگر رسول الله علیه السلام فرمود من احب ان تسره صحیفته فلیکثر من الاستغفار، هر کسی که دوست داره که روز قیامت پرونده اعمالش باعث سرور و خوشی اون بشه، زیاد استغفر الله بگه، زیاد بگه استغفر الله. این است که واقعا خوش به حال کسانی که زیاد استغفر الله میگویند. خود رسول الله علیه السلام و میدونه که حال مردمان چگونه است، فرمود به زنان گفت یا معاشر النساء تصدقن و اکثرن من الاستغفار، ای زنان صدقه بدید و زیاد استغفار کنید، زیاد بگید استغفر الله. فانی رأیتکن اکثر اهل النار، گفت که من دیدم در جهنم شما خیلی جمعیتتون زیاد بود. گفتند ان الاستغفار
ینتج عملا عظیما. خود استغفار باعث میشه که اعمال زیادی رو به وجود بیاره و هیچ که گناه رو میبخشه باعث تقویت و تشویق انسان به عبادت بیشتری میشه. رسول الله علیه السلام فرمودند من قال استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القیوم و اتوب الیه غفر له و این کان قد فر من الزحف. میگه گناهش بخشیده میشه. هر کسی این رو بگه. در بعضی از روایات اومده که اگر کسی گناهی رو کرد میخواد توبه کنه، وضو بگیره، 2 رکعت نماز بخونه، بعد بگه استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القیوم و اتوب الیه، و اگه کسی این رو بگه حتما گناهانش بخشیده خواهد شد. و اگر حتی گناه بسیار بزرگی کرده بود، مانند فرار کردن در جبهه با مخالفین یا با کفار و مشرکین، وقتی که در جنگ هستی، یکی از گناهان بسیار بزرگ فراره، ولی میگه حتی اگه فرار کرده باشه، اگر استغفار کنه و بگه استغفر الله العظیم الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه، خدا آن گناهش رو میبخشه. ببینید این آیات رو هم نگاه کنید، ببینید چقدر عظیم هستند و در سوره های مختلفی اومده و ان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه، بگید از خداوند طلب مغفرت کنید و توبه کنید. در سوره هود فرمود فاستقیموا الیه واستغفروه، راه راست رو در پیش بگیرید و از خداوند طلب مغفرت کنید که شما رو ببخشه. و در سوره هود باز آیه دیگری فرمود یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیه، بعد فرمود یمتعکم متاعا حسنا، شما رو به یک نعمت حسن و زیبا و خوبی به شما خواهد داد. یا در آیه دیگری فرمود یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یرسل السماء علیکم مدرارا و یزدکم قوة الی قوتکم. یعنی استغفار باعث میشه که شما نیرومندتر بشوید. یزدکم قوة الی قوتکم، انسان از ضعف بیرون میاد. انسانی که احساس ضعف و ناتوانی میکنه در مقابل دشمنانش، با استغفار تقویت میشه. این چه گنج عظیمیه که ببینید اموالتون رو زیاد میکنه، گناهاتون رو میبخشه، ستر میکنه، اثر گناه رو از بین میبره، بهشت رو نصیبتون میکنه، خوشحال میشید پروندهتون رو نگاه کنید روز قیامت. و باز هم اگه فرزند نداری فرزند بهتون میده، رزق و روزی بهتون میده به سبب این استغفار. اگر ضعیف هستید قوی میشید، اگه قوی هستید یزدکم قوة الی قوتکم، قوتی بر قوت شما میافزاید، نیروی شما را افزون میکند و تبدیل میکند سیئاتتون رو به حسنات. احادیث در این باب زیاده. اگه سخت‌ترین گناه رو مرتکب شدی بگو استغفر الله العظیم الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. ولی یک نقطه یادتون نره، اینها تنها به زبان نیست، باید واقعا از دل بگیرین رو، باید پشیمان باشید از گناهتون و این استغفار رو زیاد بگید. هر کسی که یکی از بزرگان میگه اگر کسی خداوند استغفار رو بهش الهام کرد حتما اون رو میخواد ببخشه. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.